تا حالا شده یه پروژه رزینی رو شروع کنی و با کلی هیجان منتظر نتیجه نهایی باشی، اما وقتی خوش میشه یه عالم حباب روی سطح کار جا خوش کرده باشن؟ خب اگه این مشکل رو داشتی یا میترسی توی پروژه‌ات باهاش مواجه بشی، این ویدیو دقیقاً برای توه. سلام دوستای خوبم. امروز قراره با هم بریم سراغ دلیل اصلی این حباب‌های سرسخت و از همه مهمتر روش‌های خلاص شدن ازشون. حتی یه تکنیک طلایی بهت یاد میدم که باعث میشه سطح رزینت صاف و شفاف و بی‌نقص باشه. پس حتما تا آخر ویدیو همراه هم باش، چون قراره نتیجه کارت حرفه‌ای‌تر از همیشه بشه. آماده‌ای؟ بریم سراغش. وقتی رزین میریزی و کلی زحمت میکشی تا یه کار هنری قشنگ درست کنی، اصلا دوست نداری حباب‌ها بیان وسط کار خرابکاری کنن. درسته؟ اما خب اگه بدونی چرا این حباب‌ها به وجود میان، نصف راه رفتیم. ورود هوای اضافی حین مخلوط کردن. اولین و شاید رایج‌ترین دلیل ایجاد حباب توی رزین شیوه مخلوط کردن مواده. وقتی رزین و هاردنر رو با عجله و سرعت زیاد هم بزنی، هوا توی رزین گیر میفته. راز داشتن یه ترکیب بدون حباب اینه که موقع مخلوط کردن حوصله به خرج بدی و حرکاتت نرم و آروم باشه. انگار داری یه کار هنری ظریف انجام میدی. دمای محیط. دما نقش مهمی توی فرآیند کار با رزین داره. اگه دمای محیط یا رزین خیلی پایین باشه، مواد سخت در جریان پیدا میکنن و حباب‌ها راحت تر داخل رزین گیر میافتن. بهتر دمای محیط کارتو بین 25 تا 28 درجه نگه داری و رزین رو قبل از شروع کار کمی گرم کنی. این کار باعث میشه رزین روونتر بشه و حباب‌ها به راحتی از سطح خارج بشن. نوع و کیفیت رزین. همه رزین ها یکسان نیستن. بعضی رزین ها غلیظ‌ترن، به همین دلیل حباب های بیشتری تولید میکنن. کیفیت رزین و هاردنری که استفاده میکنی هم خیلی مهمه. دقت کن رزین مناسب پروژت باشه که توی ویدیو انواع رزین کامل برات گفتم. برخی از برندهای رزین مواد افزودنی ضد حباب دارن. اگه میخوای کار راحت تری داشته باشی، سراغ این موارد برو. ریختن رزین در لایه‌های ضخیم. وقتی رزین رو به صورت لایه‌های خیلی ضخیم میریزی، حباب‌های ایجاد شده فرصت خارج شدن پیدا نمی‌کنن. بهتر مواد رو در چندین لایه نازک بریزی و بین هر لایه به رزین زمان بدی. این روش بهت کمک میکنه که کار تمیزتری داشته باشی و از دردسرهای حباب خلاص بشی. رطوبت جسم یا منافذش. یکی از دلایل دیگه ایجاد حباب رطوبت یا منافذ زیادیه که جسمی که داخل رزین میذاری داره. این رطوبت یا هوای موجود در منافذ باعث ایجاد حباب میشه. برای جلوگیری از این مشکل بهتره مطمئن بشی که جسم کاملا خشکی رو داخل رزین میذاری و از یه لایه پرایمر برای جسمت استفاده کنی. بهترین پرایمر برای این کار خود رزینه. یه لایه نازک رزین روی جسم بزن و اجازه بده خشک بشه. حالا راه حل های حذف حباب ها. استفاده از منبع حرارت. یکی از بهترین روش ها برای حذف حباب ها استفاده از گرماست. بعد از ریختن رزین میتونی با یه فندک یا تورچ یا حتی سشوار صنعتی سطح رزین رو حرارت بدی. گرما باعث میشه حباب ها به سرعت به سطح بیان و بترکن. فقط باید مراقب باشی که حرارت زیاد باعث سوختن یا خراب شدن رزین نشه. دستگاه وکیوم. اگه پروژه‌ات خیلی حرفه‌ای‌اند، میتونی از دستگاه وکیوم یا خلع استفاده کنی. این دستگاه رزین رو تحت فشار قرار میده و تمامی حباب‌ها رو از داخلش خارج میکنه. ضربه زدن آرام. گاهی ساده ترین راه‌ها بهترین نتیجه رو میدن. وقتی رزین رو روی سطحی ریختی، چند ضربه آروم به سطح کار یا میز بزن. این کار کمک میکنه حباب‌های گیر افتاده آزاد بشن. زمان دادن به رزین. قبل از ریختن رزین روی پروژه اجازه بده کمی استراحت کنه تا حباب‌های موجود در مواد به سطح بیان و خارج بشن. این کار به کاهش تعداد حباب‌های باقی مونده کمک زیادی میکنه. استفاده از رزین رقیق. اگه میخوای حباب‌ها کمتر باشن، میتونی از رزین‌های رقیق استفاده کنی. این نوع رزین‌ها حباب‌های کمتری تولید میکنن و کار باهاشون راحت‌تر. و نکته طلایی برای سطح شفاف و شیشه‌ای. وقتی رزین رو ریختی، با اسپری الکل ایزوپروپیل 99% یه اسپری خیلی ریز روی سطح کار بزن. این کار کمک میکنه تمام حباب‌های ریز روی سطح به سرعت ناپدید بشن و هیچ اثری از اونها باقی نمونه.
همینطور میتونی در مرحله نهایی از پولیش مخصوص رزین استفاده کنی تا سطح کار برق بیشتری داشته باشه. این راز کوچیک میتونه نتیجه کارتو به سطح حرفه‌ای برسونه. حالا که یاد گرفتی چطور یه سطح صاف و شفاف و بدون حباب داشته باشی، وقتشه بریم سراغ مرحله بعد، یعنی خشک شدن رزین و اصطلاحات تخصصی که بهت کمک میکنه زمانبندی کارهات حرفه‌ای تر باشه و پروژه هات دقیق تر پیش بره. پس حتما با هم همراه باش تا با دانش بیشتری مسیر هنری تو ادامه بدی. تو ویدیو بعد میبینمت.